میدونستی اسرائیل یه زمانی بالهای صعود و پیشرفت ایران بوده؟ حتی به فکرت هم نمیرسه که چه اتفاقاتی پشت پرده رخ داده که من و تو ازش بیخبریم. در این حد بگم که روابط خواهر برادری دیروز امروزه به روابط زنداداش و خواهر شوهر یا روابط دوتا جاری یا موش و گربه یا کارد و پنیر بسه تغییر کاربری داده. روابط ایران و اسرائیل رو میشه به 3 دوره دسته بندی کرد. 1. دوره اول، 2. دوره دوم، 3. دوره سوم. خیلی خندیدیم، خوشمزه. بگذریم. این 3 دوره شامل روابط دوستانه از سال 1326 تا 1357 تو دوره پهلوی، ناسازگاری بعد از انقلاب 1357 تا سال 1369 و دشمنی بعد از پایان جنگ اول خلیج فارس میشه. با اینکه امروزه کشمکش بین این دوتا کشور زیاده، اما اسرائیل تو دهه گذشته اقدامی رو انجام داده که ارادت خودش رو به ایران اثبات کرده. منم وقتی میخوندم تمام موهام فر شد. اگه تو هم میخوای بدون بیگودی تمام موهات فر بخوره، پس تا آخر این ویدیو کنار من باش. ایران بعد از جنگ جهانی دوم و تشکیل دولت اسرائیل تو سال 1326 بین 13 کشور جهان با طرح سازمان ملل واسه تقسیم فلسطین مخالفت کرد. 2 سال بعد از این ماجرا ایران به پذیرش اسرائیل تو سازمان ملل متحد رأی منفی داد. تو زمان تشکیل کشور اسرائیل یه چیزی حدود 4500 نفر از اتباع ایران تو فلسطین زندگی میکردن که از این 4500 نفر یه چیزی هلوش 2500 نفرشون مسلمان بودن. جنگ اعراب و اسرائیل تو سال 1326 باعث آوارگی خیلی از این ایرانیان شد. تلاش دولت ایران هم تو زمان نخست وزیری مراغه‌ای واسه کمک به اتباع خودش باعث اولین تماس‌ها با دولت اسرائیل شد. تو روند این تماس‌ها با اینکه اسرائیلیا به شهروندای اروپایی مثل یونانیا، ایتالیایی‌ها و بلژیکیا که آواره شده بودن اجازه برگشت به خاک اسرائیل ندادن، اما شهروندای ایرانی به زندگی عادی خودشون برگشتن و شرایط زندگی عادی و روزمره گذشته بهشون برگردونده شد. ایرانیان حاضر تو این کشور هم با ارسال تلگراف به دولت ایران از حسن رفتار ماموران دولت اسرائیل نسبت به ایرانیان خبر دادن. اینجوری شد که دولت ایران تو اوایل زمستون سال 1328 یه نماینده کنسولی به نام عباس صیقل رو به عنوان نماینده ویژه ایران واسه رسیدگی به وضعیت شهروندای ایرانی به اسرائیل فرستاد. به سبب همین اتفاق اسرائیل هم درخواست کرد تا نماینده ویژه‌ای به تهران بفرسته، اما دولت ایران مخالفت کرد. محمد رضا شاه پهلوی در حالی که به دنبال روابط نزدیک با غرب و تلاش واسه مدرنیزه کردن ایران بود، اسرائیل رو متحد طبیعی میدونست. قدرت و پیشرفت اسرائیل شاه رو مجذوب خودش کرده بود و همچنین درگیری اون با جهان عرب و مخالفت با نفوذ کمونیستا تو منطقه باعث تقویت بیشتر این روابط میشد. شاه معتقد بود که از طریق روابط با اسرائیل ایران تو ایالات متحده امریکا سود میبره و حمایت یهودیان امریکایی، کنگره و رسانه ها و همچنین جامعه تجاری و دولت رو به دست میاره. تو دوران سلطنت محمد رضا شاه روابط ایران و اسرائیل زاییده منافع مشترکشون مثل وضعیت شهروندای هر دو کشور و مقابله با قدرت طلبی کشورهای عربی منطقه خلیج فارس بود. تو همین جریان اسرائیل به طور منظم تحرکات سیاسی مصر تو اعراب منطقه، پیشرفت‌های عراق تو زمینه‌های گوناگون و فعالیت‌های زیرزمینی کمونیستا تو ایران رو به دولت شاهنشاهی ایران گزارش می‌کرد. محمد رضا شاه یه بار تو یکی از مصاحبه‌اش با یه خبرنگار گفت در صورت شروع جنگ بین اعراب و اسرائیل رو حمایت خواهد کرد. الان وقت اینه که بگم چه دلایلی باعث شکل‌گیری روابط ایران و اسرائیل شد. اما وقت اینم رسیده که این ویدیو رو لایک کنی و با حمایتت کلی بهم انرژی بدی. ممنونم ازت. در کل دلایلی که باعث شکل‌گیری روابط ایران و اسرائیل شد و میشه به این شکل تعریف کرد. 1. موقعیت ژئوپلیتیکی. از نظر موقعیت ژئوپلیتیکی ایران و اسرائیل هر دوشون توی منطقه پرتنش واقع شده بودن.
از اون طرف هم کشورهای عربی عمدتاً به خاطر حمایت از فلسطین با اسرائیل دشمنی داشتن. شاه هم از این فرصت استفاده کرد تا روابط محرمانه‌ای با اسرائیل ایجاد کنه که به هر دو کشور کمک میکرد تا از نفوذ عرب‌ها تو منطقه جلوگیری کنه. 2. جلوگیری از گسترش نفوذ شوروی. تو دوران جنگ سرد یکی از نگرانی‌های مشترک ایران و اسرائیل نفوذ شوروی و کمونیست تو خاورمیانه بود که این دوتا کشور با همکاری‌های اطلاعاتی و نظامی تلاش کردند تا مانع از گسترش نفوذ شوروی بشن. 3. همکاری اطلاعاتی و نظامی. یکی از مهمترین جنبه‌های روابط ایران و اسرائیل همکاری‌های اطلاعاتی بین ساواک و موساد بود. این اطلاعات درباره جنبش‌های مخالف به ویژه گروه‌های چپ و کمونیست و همچنین مخالفان شاه بود. 4. نفت و اقتصاد. یکی از مهمترین جنبه‌های اقتصادی این روابط فروش نفت ایران به اسرائیل بود. ایران که یکی از بزرگترین تولید کنندگان نفت تو جهان به حساب می اومد، به طور غیر رسمی نفت خودش رو به اسرائیل میفروخت، چون اسرائیل به خاطر محاصره اقتصادی از سمت کشورهای عربی دسترسی محدودی به نفت داشت. فروش نفت ایران هم از طریق کشورهای واسطه مثل ایتالیا و ترکیه انجام میشد. 5. آب و کشاورزی. ایران تو دهه 50 و 60 میلادی به دنبال مدرنیزه کردن صنعت کشاورزی خودش بود. از اون طرف هم که اسرائیل تو این زمینه تکنولوژی پیشرفته‌ای داشت، به ایران کمک کرد. پروژه‌های مشترک کشاورزی بین این دو کشور با هدف انتقال فناوری‌های آبیاری قطره‌ای و کشاورزی مدرن به ایران شروع شد. تو شهریور سال 1329 رضا سفینیان نماینده ویژه ایران تو تل‌آویو در جریان دیدار خصوصی با دیوید بن گوریون نخست وزیر اسرائیل به وضعیت 280 تبعه مسلمون ایرانی که تو جریان جنگ استقلال اسرائیل از سرزمین فلسطین گریخته بودند و تنها 160 نفر اجازه بازگشت پیدا کرده بودند اشاره کرد و خواستار اجازه بازگشت باقی ایرانیانی شد که مقامات اسرائیلی از بازگشت اونا به خونه و زندگیشون خودداری کرده بودن. تو اون دیدار نخست وزیر اسرائیل وعده بررسی و حل سریع شکایت دولت ایران رو داد. بدبستونای ایران و اسرائیل تو زمینه‌های مختلف گسترش یافته بود، اما عمده تبادلات بین این دو کشور مربوط به معامله سلاح و تجهیزات نظامی بود. امریکا هم مثل اسرائیل معاملات خودش با ایران رو بر مبنای فروش سلاح به ایران در ازای گرفتن نفت قرار داده بود. اهمیت این رابطه تو زمان تحریم صادرات نفت از سمت اوپک بیشتر آشکار شد. ایران تو سال 1336 دفتر تجاری خودشو تو تل‌آویو تأسیس کرد. این دفتر با اسم دفکتوی نمایندگی سیاسی و کنسولی ایران تو اسرائیل فعال شده بود و توسط دیپلمات‌های ایرانی مستقر تو اسرائیل اداره میشد. دولت اسرائیل هم با هدف تحکیم روابط بین دو کشور تو همون سال بخش فارسی صدای اسرائیل رو افتتاح کرد که مؤسس این بخش امنون نتزر بود. اینجا یه پرانتز باز کنم که دفکتو همون معنی و مفهوم غیر رسمی رو داره. تو روابط تجاری ایران و اسرائیل تو سال 1351 33 میلیون دلار صادرات به ایران داشت. این مقدار تو سال 1352 به 63 میلیون دلار و تو سال 1355 به 195 میلیون دلار رسید. تو سال 1356 اسرائیل 7% کل صادرات خودش بالغ بر 225 میلیون دلار رو به ایران میفرستاد. تو 1 مرداد سال 1339 عبدالرحمن فرامرزی روزنامه نگار و حامی فلسطینیا تو یک کنفرانس خبری از شاه پرسید که آیا ایران اسرائیل رو به رسمیت شناخته یا نه؟ محمد رضا شاه گفت شناسایی اسرائیل از طرف ایران قبلا به طور دفکتو صورت گرفته بود و امر تازه‌ای نیست. منتها روی جریانات روز و شاید هم از لحاظ صرفه‌جویی چند سال پیش نماینده ما از اسرائیل احضار شده بود و هنوز هم به اونجا برنگشته. این گفته‌های شاه با اعتراض کشورهای عربی روبرو شد.
تو 6 مرداد سال 1339 اتحادیه کشورهای عرب اعلام کرد که از این به بعد ایران هم شامل همون تحریمایی میشه که واسه اسرائیل در نظر گرفته شده بود. تو نشست این اتحادیه نماینده اردن گفت مطمئنه که شاه ایران از این حرفش عقب نشینی میکنه و به رسمیت شناختن اسرائیل رو پس میگیره. اما این دفعه مثل این که از اون شسته استفاده شد، اما با یه کاربرد. آقا یه دقیقه وایسا. این شسته خودش یه پیشینه تاریخی داره. اگه میخوای بدونی به ویدیو قبلی سر بزن. اسرائیل تو زمان پهلوی کمک‌های بزرگی مثل مدرنیزه سازی کشاورزی، دفاع هوایی، پایگاه‌های نیروی دریایی و گردشگری به ایران کرد. اسرائیل حتی تعداد 1500 نفر متخصص تعاونی‌های سازندگی تو ایران رو آموزش داد. ساخت پایگاه‌های نیروی دریایی تو بندر عباس و بندر بوشهر که خونه‌های سازمانی افسران کنار اون پایگاه‌ها بود، از بزرگترین پروژه‌های مهندسان اسرائیلی تو ایران به حساب می‌اومد. از کمک‌های دیگه اسرائیل پیش بردن برنامه موشکی ایران بود. درباره بدبستونای ایران و اسرائیل که حرف می‌زدم، گفتم که اسرائیل تو زمان حکومت پهلوی در ازای خرید نفت به ایران سلاح می‌فروخت. تو همین ماجرا یه قرارداد 1 میلیارد دلاری بین ایران و اسرائیل به امضا رسید که هدف از این قرارداد ساخت یه موشک بالستیک سطح به سطح با قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای بود. این پروژه به پروژه شکوفه هم معروف بود. همکاری ایران و اسرائیل تو کردستان عراق از مشارکت‌های دیگه این دو کشور با هم بود. تو سالهای 1343 تا 1353 ساواک و موساد همکاری مشترکی رو بابت حمایت از نیروهای استقلال طلب عراقی داشتند. این حمایت‌ها شامل آموزش، کمک مالی، ساماندهی فعالیت‌ها و عملیات‌های کردهای بارزانی علیه دولت مرکزی بعثی عراق بود. این فعالیت‌ها با پشتیبانی فنی و مالی CIA هم همراه بود. بعد از امضای قرارداد الجزایر بین ایران و عراق تو سال 1353 دولت ایران از ادامه این همکاری مشترک دوری کرد. اما اسرائیل به تنهایی این اقدامات رو دنبال کرد که همچنان هم ادامه داره. تو سال 1346 به منظور تسهیل صادرات نفت از ایران به اروپا، شرکتی واسه احداث یک خط لوله نفتی از ایلات به اشکلون که 2 تا از شهرهای اسرائیل بودن تأسیس شد. این خط لوله نفتی با طول 242 کیلومتر واسه انتقال نفت خام از ایران به اروپا از خاک اسرائیل و بدون عبور از کانال سوئز مصر به بهره برداری رسید. دولت ایران و اسرائیل تو این ماجرا شراکت 50% داشتن. مهاجرت ایرانیان به کشور اسرائیل که غالباً کلیمی بودن حدود 80 سال پیش شروع شده و همچنان ادامه داره. بنا به آمار موجود بیشتر از 135,000 ایرانی تبار تو کشور اسرائیل زندگی میکنن که خیلی از اونها با وجود سالها زندگی تو کشور اسرائیل هنوز ایران رو به عنوان وطن خودشون میدونن. به گفته صدای اسرائیل یه چیزی حدود 250,000 ایرانی و ایرانی زاده تو کشور اسرائیل زندگی میکنن. فکر میکردی یه ایرانی رئیس جمهور اسرائیل بشه؟ نگو آره که اصلا باور نمیکنم. اگه میدونیم لطفاً اسمشو نگو. میگم نگو میخوام خودم بگم. موشکاتساف. بی خود کردی اسمو میگی. من تلاش کردم واسه این ویدیو. لطفاً تا اینا انواع فنون رزمی رو هم پیاده نکردن این کانال رو سابسکرایب کن تا بیاد بگه و تلفات رو دستمون نذاره. موشکاتساف 8مین رئیس جمهور کشور اسرائیل نمونه ای از ایرانیان موفق تو اسرائیل بود. اون که تو شهر یزد ایران و توی خانواده ایرانی کلیمی متولد شده بود، تو زمان کودکی به همراه خانواده‌اش به اسرائیل مهاجرت کرد. اون اولین ایرانی تباریه که تونسته تو روند دموکراسی و انتخابات آزاد به بالاترین مقام سیاسی تو کشوری غیر ایران برسه. از ایرانیان معروف دیگه تو اسرائیل میشه به دن هالوتس و شاول مفاز اشاره کرد. از اقدامات جالب اسرائیل تو دهه اخیر که به ایران ختم میشه چاپ تمبر کوروش بود. تو 25 فروردین سال 1394 مصادف با روز یادبود هولوکاست تو اسرائیل، این دولت از تمبر گرامی داشته کوروش بزرگ بنیانگذار شاهنشاهی هخامنشی رونمایی کرد.
راستی اگه میخوای بدونی که چرا یهودیان از کوروش بزرگ به نیکی و با احترام یاد میکنن، حتما به این ویدیو یه نگاهی بنداز. جالبتر از همه وجود خیابونی به اسم کوروش تو اورشلیم اسرائیله. این ماجرایی که من خوندم خیلی رویاییه و با تصورات من جور در نمیاد. به نظر تو این اتفاقات واقعا گذشته ایران بوده؟ حتما نظرت رو این زیر واسم کامنت کن. با من همراه شو تا سرگذشت اجدادمون رو تماشا کنیم.